بچه‌ها، من مازیارم از کانال ماستریپ. امروز اومدیم یه مانیتور گیمینگ خفن رو با هم بررسی کنیم. اسمش سامسونگ CAG90 یا سامسونگ اودیسی هست. بریم داشته باشیم. همونطور که بهتون گفتم امروز اومدیم خدمت شما یه مانیتور خیلی خفن رو با هم بررسی کنیم، آنباکس کنیم، ببینیم چجوری اسمبل میشه، اصلا واسه چی همچین مانیتوری باید ساخته بشه و چه خاصیتایی داره برای یه گیمر، اصلا به چه دردتون میخوره. سامسونگ CAG90 توی یکی دو سال گذشته خیلی پرطرفدار شده بین گیمرها. چند تا دلیل قانع کننده هم برای این موضوع هست. اولا اینکه یه مانیتور اولترا وایده. خب همونطور که میدونید تو این چند سال گذشته اصلا بازار مانیتورهای اولترا واید برای گیمرها خیلی داغ شده و از اونجایی که سامسونگ توی تمامی زمینه‌ها میاد نیاز اون جامعه اکثریت رو نگاه میکنه که ببینید اصلا گیمر به چه چیزی نیاز داره برای بازی، برای اینکه توی جو گیم فرو بره به چه چیزی نیاز داره. برای همین سامسونگ اودیسی معرفی شده. البته توی الان که من دارم این ویدیو رو برای شما آماده میکنم، این سامسونگ اودیسی مدل جدیدش هم اومده به اسم اودیسی G9 ولی هنوز پخش جهانی نشده، به صورت خیلی محدود پخش شده. تو بعضی از کشورها تک و توک دارن میدن که حالا ایراداش در بیاد یا ببینن با اون قیمت فضایی که داره آیا میتونه کاربر رو راضی کنه یا نه. مانیتورای گرون قیمت حساب میشه، البته نه خیلی گرون قیمت. مانیتورهایی که ما داریم $2000 $3000 $5000، ولی خب باید ببینید شما نیازتون چی هست. به نظرم این مانیتور میتونه خیلی از نیازهای گیمرها و حتی کسایی که تو زمینه ادیت و کسایی که تولید محتوا میکنن رو برآورده کنه. حالا میگید چرا؟ به چه دردی میخوره اصلا مانیتور انقدر اولترا واید باشه، یه نسبت تصویر 32:9 به ما بده؟ این اصلا کجا به کار میاد؟ ببینید توی حالا بحث گیم رو جدا میکنم، چند دقیقه جلوتر بهتون توضیح میدم، ولی من تو استفاده روزمره حتی برای یک آدم خیلی عادی میگم. شما شاید چند بار شده با این موضوع برخورد کردید که میخواستین مثلا چند تا پنجره باز رو مثلا کنار هم داشته باشین، اینا رو باید کوچیک می‌کردین، بعضی رو مینیمایز می‌کردین، یعنی که چند تا کار رو می‌خواستید روی صفحه‌تون انجام بدید با مشکل مواجه می‌شدید. سامسونگ اودیسی G9 یه قابلیت خیلی خوبی داره که شما میتونید از طریق یه اپلیکیشن و یه نرم افزاری که خود این مانیتور به همراهش هست بیاین صفحه مانیتورتون رو تقسیم بندی کنید، حالا به 4 قسمت، به 6 قسمت، به 8 قسمت، به تعداد مورد نظرتون تقسیم کنید. کارهای مختلفتون رو توی باکسی که بخواید انجام بدین بتونید مدیریت کنید. و یه کاربرد خیلی منحصر به فردی هم داره، اینه که شما میتونید یک یا دو تا دستگاه رو جداگونه به این مانیتور وصل کنید و دو تا تصویر مجزا از هم بگیرید. مثل این میمونه که دو تا مانیتور 27 اینچی رو کنار هم قرار بدین و کارتون رو به صورت جداگونه توش انجام بدین. حالا برای گیمرها یه خوبی که داره اینه که شما میتونید یک طرف رو مثلا کیستون رو بهش وصل بکنید، حالا اون با سیستم کامپیوترتون باش بازی کنید، یک طرف دیگه‌اش رو میتونید حالا پلی استیشن، ایکس باکس، نینتندو سویچ یا هر چیز دیگه‌ای که دارید بهش وصل بکنید و همزمان توی دو تا صفحه با هم بازی کنید. یه بحث از گیم و گیمینگ و گیمرها شد، بریم سراغ اصل مطلب برای گیمرها. خب همونجور که شما میدونید منم یه گیمرم، مثل خیلی از شما که دارین این ویدیو رو نگاه میکنید. حالا شما شاید تو فکرتون باشه که خب مازیار تو چرا رفتی اصلا این مانیتور رو خریدی؟ کجای گیم بهت کمک میکنه؟ ببینید این مانیتور یه مانیتور خیلی عریضه که یه نسبت تصویر 32:9 به شما میده و اینکه یه زاویه دید 178 درجه توی گیم به شما میده که اگه گرافیک شما این قابلیت رو داشته باشه شما میتونید یک زاویه 178 درجه کامل توی گیم ببینید و همیشه دست بالاتر نسبت به رقیبتون دارید. ببین مثلا خیلیا براتون پیش اومده توی گیم که شاید مثلا به خاطر دید محدودی که دارید
مخصوصا تو بازی‌های حالا مثل کال آف دیوتی، مثل فورتنایت. وقتی که دشمن شما رو داره از این زاویه می‌بینید، شما اون انمی رو نمی‌بینید، تشخیصش نمیدید، توی کاد مشخص نمیشه. ولی با این مانیتور شما همیشه دست بالاتر رو دارین و شاید خیلی جاهایی که حتی انمی شما رو نمیتونه ببینه، شما خیلی واضح تو تصویر می‌بینینش و میتونید خیلی زودتر حتی اون رو هدشات کنید، چون شما جزئیات بسیار بالایی توی این مانیتور دارید. این مانیتور کنتراست تصویر 3000:1 داره، تاریک‌ترین نقطه‌های تو بازی رو بهتون نشون میده، روشن‌ترین نقطه‌های بازی رو هم بهتون نشون میده. و یک چیزی که توی گیم خیلی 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 مهمه که شاید 90% گیمرهای مانیتور رو برای همین تهیه میکنن، رفرش ریت بالای مانیتور. یه رفرش ریت 144 هرتزی داره. حالا کسایی که راجع به این که 144 هرتز با 60 هرتز چه فرقی داره، 60 هرتز با 120 هرتز چه فرقی داره و از این پای سوالا دارن، میتونید به ویدیوهای من سر بزنید. قطعا یه دونه مقایسه از رفرش ریت های مختلف براتون توی صفحه میذارم که خیلی میتونید متوجه بشید فرقش توی بازی چیه. ببینید شما هرچی رفرش ریت بالاتر داشته باشید و اگه گرافیکتون فریم ریت بالایی توی بازی بهتون بده، شما بازی رو خیلی اسموث‌تر از بقیه، یعنی خیلی روون‌تر از بقیه پلیرها تجربه میکنید. این هم دست بالایی توی گیم به شما میده. برای همین به شما پیشنهاد میکنم خرید این مانیتور رو. امیدوارم، البته ما الان تو زمانی داریم این ویدیو رو میگیریم که دلار هولوشش از 32,000 تومان باشه. شاید باز خرید این مانیتور خیلی سخت باشه واسه اکثریتمون، ولی امیدوارم همتون بتونید این مانیتور رو تهیه کنید و یه دنیای جدیدی از گیم رو تجربه کنید، چون تجربه بسیار فراگیری بهتون میده این مانیتور. امیدوارم بتونید همتون این مانیتور رو تهیه کنید و خیلی باهاش عشق و حال کنید. بریم آنباکسش کنیم ببینیم توش چه خبره. این درفوش احتمالاً درب عقبه، یعنی جاییه که سیمای مانیتور رو پنهان میکنه. واسه کسایی که دوست ندارن میز کارشون شلوغ باشه، این مانیتور اومده یه جایی رو پشتش خودش در نظر گرفته که سیما توش مخفی میشه و از اونجا به کیس انتقال پیدا میکنه. یه پایه ببینیم چی هست. او کاتالوگ نصبش هم اینجا هست. مثل اینکه قبل از اینکه ما بخوایم یعنی من یه چند جایی دیدم قبل از اینکه بخوایم مانیتور رو در بیارن باید داخل کارتون اسمبلش کنیم بعد بکشیمش بیرون، به خاطر اینکه قطعا اگه بیارینش بیرون بهش صدمه وارد میشه. این اکسسوریز کیتشه، چه چیزایی توش داره، همون نگه دارنده‌ای که بهتون گفتم که پشتش پیش میشه. کابل HDMI داره و یه دونه کابل HDMI مجددا، یه دونه هم دیسپلی پورت. خب اینجا هم یه سری دفترچه واسه توضیحات. اینم که هیچی رو چیه این؟ چرا نه بزرگی؟ واقعا واو واو.
میدونستم بزرگه ولی از نزدیک میبینینش سورپرایز میشید، اصلا بهش نمیخوره اینقدر بزرگ باشه. نگم براتون، نگم، واقعا دوست دارم همتون همچین چیزی رو نزدیک ببینید. خیلی خوبه، خیلی بزرگه، اصلا باورم نمیشه انقدر بزرگ، یعنی تصویرهایی که ازش میبینید تا جلوی خودتون نفس انداختن انقدر تا جلوی خودتون نبینینش هیچ درکی از ابعاد اندازش ندارید. اینجا رو معرفی میکنم. CHG90 خیلی سورپرایزم کرد سایزش. واو بچه ها نفسمو گرفت، خیلی سنگینه، اسمبل کردنش عرقمو در آورد واقعا، ولی واقعا سورپرایزم کرد سایزش. خیلی سایز خیلی خفنه، نمیدونم چجوری بهتون بگم. قطعا شما هم دفعه اول که باش رو بروشین مثل من شاید یه ذره سورپرایز شید، اصلا بگید همچین مانیتوری چه حس حالی داره توش. قطعا یه حس خیلی فراگیر داره برای گیمینگ و اینکه خیلی جالبه همچین چیز سنگینی به این راحتی رو این پایه HAS بالا پایین میره، شیبش کم و زیاد میشه و امیدوارم که همتون بتونید یه همچین مانیتور خفنی رو تجربه کنید و اینکه امیدوارم همیشه شاد باشین، بهترین لوازم و تجهیزات گیم رو داشته باشید و همیشه گیمر بمونید. خیلی دوستتون دارم، مراقب خودتون باشین. خداحافظ.